دوستان ما امروز به بازار تایمنی آمد. دکانداری رقابت آدم بکنه خوب است یا نه با اتفاق پیش بره؟ نه با اتفاق پیش برن خوب هستن. نه رقابت نه. نه مامایت میگه رقابت کنیم. قیمت های پتلون چیزا اینجا ارزان شده است، قیمت شده است، میشه بر دوستایی رو والا قیمت‌تر شده. خب ما چه مگه مالیات زیاد شده چه شده نشده که ما ذره به حساب بریم ما قیمت‌تر میتون. ما یک چیزی ببینیم بسیار مقبول باشه نه برای از اون میگیم ماشاءالله. بله. حتما خودت هم در خاطرکی زیاد مقبول بگی. مادر جان گفته که ماشاءالله بعد از نامت ماشاءالله. شاید گپ بوده باشه. تن بغلان بودیم این دیقانی بوده که همین بعضی بیکار یعنی در کشت کار بودین. خب دوجا خوشایند بود برات یا ایجا خوشایند است برات یک والا هرچه کاربار باشه همونجا خوشایند است آدم. غرفه فامیلی ما هیچ که نکنه یک 20000 روپیه کار میکنه مردم میگه کار نه چه قسم کار نیست کار هست بیا یک کار کنه. به نام خالق یکتا و توانا هموطنان عزیز دوست داشتنی سلام وقتتان بخیر. امیدوارم خوب صحتمند و سرحال باشید. در یک دیگر از برنامه هدف میدیا با من امید بکتاش خوش آمدید. دوستان ما امروز به بازار تایمنی آمدیم. خواستیم که گزارش مقبول از اینجا براتون تقدیم بکنیم در مورد وضعیت بازار ببینیم هموطنان عزیزی که اینجا کار میکنن چطور از وضعیت کاروبارشان بازارشان چطور هست. برای آخر برنامه هم بکنید دوستان. سلام علیکم. خوب هستین شما؟ تشکر. سلامت باشین. اول میشه نام مقبول تا برامو بگید. الله عبدالله هستم. عبدالله جان از بگو بر دوستا که چقدر وقت از خودت در این بازار کار میکنی؟ چطور است وضعیت کاروبار؟ بازار ما 20 سال شده که اینجا هستیم. خب ماشاءالله ماشاءالله. 20 سال از تنها این پتلون چیزا رو سودا میکنی یا سابق در دیگه کارا بودی؟ سابق در بود فروشی بودم. خب چطور بود؟ فایده بود فروشی حتما زیاد نبود طرف پتلون آمدی؟ والا خوب بود. وایم بودم دارش خوب بود. کدامش زیاد فایده داره یا بود فروشی؟ این فایده داره. این فایده زیاد هست. چقدر وقت از این کار هستی؟ 10 سال. 10 سال میشه ماشاءالله. چطور از بازارها در چند سال آخر از سابقا کرده خوبتر شده است یا وضعیتش خوب نیست؟ والا اگه سابق کرده خوبتر نشده مقصد خوبه دیگه. خریدی میشه. مردم خریداری میکنن. چطور از باز قیمتا؟ قیمتا خوبه دیگه. یگان تا نمیگه چرا قیمت فروشی میکنه؟ والا میگه اقتصاد کم داره ضعیف شده مردم میگه اون دفعه که میگه پیسن کم در قیمت ها هستن. نسبت به چند وقت پیش مثلا یک سال پیش اینا قیمت های پتلون چیزا اینجا ارزان شده است، قیمت شده است، میشه بر دوستایی رو والا قیمت‌تر شده. خب ما چه مگه مالیات زیاد شده چه شده نشده که ما ذره به حساب بریم ما قیمت‌تر میتون. خب به خاطر از اینکه مالیات یا از ارشان اضافه کرده دوستا دیگه یا قیمت سودا میکنن مجبور هستن. باز یگان تا زیاد کرده چنا نمیزنن. والا چنا کو میزنن. یک سال پیش اینی چنا کو 100 روپیه بود حالا چرا 200 سودا. چنا کو دم درجه آخر میزنن. چنک نزنه باز فکر میکنه یگان تا دیگه جان سدی. والا نه او تو مشکل بود تو نه سید جان ده. افغانا دیگه چنا نزنیم. باز میگم ولی یادم 100 جان. ده جان زاد 100 است. بخیر سلامت باش عبدالله جان. وقت خوش برات میخوایم کدام پیام حرف گفتنی اگر بر دوستا والا دیگه مقصد جان جوری میخوایم براتون. سلامت باشی. خیلی ممنون. خب دوستای عزیز عبدالله جان دیگه خوب بود نه کاروبارا خوب است قیمت فروشی هم نمیکنه. ببین یک رفیق دیگه ما از ابراج اینم صحبت بکنیم ببینیم چقدر لباسکای مقبول دارن. سلام خوب هستید؟ سلام علیکم برادر شما خوب هستید؟ تشکر. سلامت باشید. اول میشه نام مقبول تا بر دوستا نام عبدالاحد هستم. عبدالاحد جان چطور از کاروبار خودت بود؟ خوبه خدا رو شکر راضی هستم از کار خود. که عبدالله جان دیگه خودت زیاد نزدیک هستی. رقابت اینا هم رقابت هم داریم چیز است
ماما میشه همسایه مسازه ماما و خوارزاده هستین دیگه. خیلی ماما و خوارزاده باشه دیگه فکر نکنم رقابت کنین. نه رقابت نداریم ما. یگان دکان از دیگه چیز است، از ما دیگه چیز است. فرق میکنه از خود طفلانه است بیشتر. طفلانه است از او که است باز کلان سال از ما خردسال است. خودت هم رای کی رقابت دارید این بازار؟ کسی رقابت نداره ما. به خاطر اسی که زیاتر دکاندارا رقابت می داشته باشن. ببینی که باز عریفش که مثلا یک جنس رو بیاره باز 50 را باز که ارزان اعلام میکنه. نه باز ما اینجا یک 3-4 غرفه 3-4 دکان هستیم. قیمت ما فرق نمیکنه. کلتون هم دستتان یکی دیگه یکی مثلا یک مسئله میکنه. بخیر سلامت باشید. این دکانداری رقابت آدم میکنه خوب است یا نه تو با اتفاق پیش بره؟ نه با اتفاق پیش برن خوب هستن. نه رقابت نه. نه مامایت میگه رقابت کنین. دوستی. تلاش میشه زیاتر. خیلی معلوم میشه که حتما مامایت که خودت رقیب است دیگه اینجا. نه خب از مامای لباساش کس کلان سال است از ما خردسال است. بخیر سلامت باشی عبدالله جان. عبدالله جان اگر کدام پیام حرف گفتنی بر دوستا داشته باشی. تشکر زنده باشین. شکر که مجور هستین. بخیر دیگه پیام نداریم. تشکر از شما. وقت خوش براتون میخوام. سلام خوب هستین؟ سلام تشکر شما خوب هستین؟ تشکر سلامت باشین. اول میشه نام مقبول کنه بر دوستان. ماشاءالله هستم. ماشاءالله ماشاءالله بله. ماشاءالله چقدر یک نام مقبول دارین. اینا به خودت سرت ماندی یا فامیل نه خب پدر و مادر میمونه طبعا. بس پرسانشان هم کردی که چطوری نام آمدن حتما کدام دلیل خاص؟ حالا حتما کسی را دیده بودن خوششان آمده بوده. به خاطر اسی که ما یک چیزی ببینیم بسیار مقبول باشه نه بر از اون میگیم ماشاءالله. بله. حتما خودت هم در خاطرکی زیاد مقبول بودی. مادر جان گفته که ماشاءالله بعد از نامت ماشاءالله. کدام گپ بوده باشه. ماشاءالله جان عزیز. ازی بر دوستا بگو که چقدر وقت از خودت اینجا دکان داری کار میکنی؟ ما تقریبا 1 سال میشه اینجا چیز کمتر از 1 سال. خیلی نو اومدی دیگه. نو هستم بله. چطور از باز کاروبارت؟ خوب است خدا را شکر. قبل از این باز در کدام کاروبار بودی؟ قبل از این دیگه نمی دکانداری بودیم در چادر فروشی بودیم. خود چادر فروشی بودی. کدامش زیاد فایده داره؟ سیمساری زیاد فایده داره یا چادر فروشی؟ والا هر کدامش دیگه روز داره. هر کدامش دیگه هر کدامش وقت داره. در کدامش زیاد راحت هستی؟ دو زیاد راحت بودی یا دیر؟ چادر فروشی طبعا راحت تر از دیگه. یک ذره جنجالش زیاد است. جنجال زیاد است. سر کارت بیشتر دیگه امرای می خانما بود. اگه نیره پسان میکنیم که سودا فروشی برای خانما خوبتر است یا برای آقایان؟ زیاد چنه و اینا میزنن حتما خانم. حتما دیگه خانما خود دیگه عادتشون است چنه زیادتر میزنن. دیگه چیزا خب شاید بیشتر دیگه چنه بزنی کارا فکر میکنم دوستا دیگه بسیار مهارت میخواد که این چیزا رو سرشون سودا بکنن. واقعا خانما زیاد چنه میزنن دیگه. مردا باز خوب هستن یک بای میکنن ما قیمت که از چادر که از دیگه ماندگی سن اونجا خوش میکنن نی شاید یک کدام میکاپ بگیریم کدام لبسری نبگیریم. دیگه هر چیز مطابق هم شماره و چیزش فرق میکنه قیمتش هم متفاوت است. دیگه چادر باز قیمتاش معلوم است زیاد 2 رقم 3 رقم است دیگه زیاد جنجالی است که کار زیاد جنجال است بسیار زیاد است دیگه. فروشات سابقه چطور از سال کدام سر بازار خوب است در روزای دیگه یک ذره خوب بود پیش از دیگه قدر بازارا خوب نبود. خیر سلامت باشی ماشاءالله جان. دکانداری بدون شک دیگه یگان خاطره می داشته باشه وقتی که باز سر کارت بیشتر با دختر خانما باشه دیگه او باز خاطرایش بیشتر است. کدام خاطره جالب داری از کاروبار که بر دوستان؟ خاطره جالب به یادم نیست دیگه. خب هر روزش خاطره است. خاطره چه خیلی بگو دیگه. والا چی یگان کارت یگان نفر که زیاد امروز جنجال کرده باشه برای یک خاطره. تو جنجال زیاد خونه شده این رنگ موی چند روز پیش فروختم با یک نفر دیگه خودش خوش کرد خودش برد پس برای ما آورد که این خوبش نیست. چه رقم بازمو کسی را که سرش موی کرده یک دختره که خرد بود سرش رنگ کرده بود دورم امرایش آورده بود که این رنگتان بدل است این رقم است خب بازورم دیگه ملاوت نمیگم رمضان بود نزدیک هم رنگا را زد روی مرا. خیره تو جنجاله هستی. برو خوب شد که مویایش سر تاوان نکرد اگه مویایش بگی از تو باشه یک موی دیگه برای دیگه بازار قدر کردیم بیام پیسه تا پس بگی چه استاد نشدم میتونم رمضان بود روزه برده بود تو را برده بود چه رقم باز دیگه بخیر باشی ماشاءالله جان. خیلی ممنون از خودت. کمره ما در خدمت است. اگر کدام پیام حرفی گفتنی بر دوستا داشته باشی سلامتی شما و تمام هموطنا را میخوایم دیگه. سلامت باشین. خب دوستای عزیز امروز ماشاءالله جان صحبت کردیم و چند دکان دیگر هم امروزشون صحبت کردیم. حالا بیاین با یگان دوستایی که اینجا آمدن به خاطر خریداری کردن امروز از اینا صحبت بکنیم ببینیم اونا چطور آمدن اینجا خریداری میکنن بازار چطور است از قیمتا چطور راضی هستن یا خیر. ما را بکنین دوستای عزیز. سلام خوب هستین؟
چطور هستین؟ ساعتون خوب است؟ بیای طرفتر بیای طرف بیا. چطور رقم اینجا استاد بودی خیرات تماشا داشتیم؟ خوب است؟ مننه ډیره زیاته خوشاله اوسې. سلام تاسو ته، سلام تاسو ټول ټیم ته په دې هیله چې روغ جوړ خوشاله اوسې، صحتمند اوسئ. دا چې دلته مې ولیدلې ولاړ نو زه هم په همدې هیجان او په همدې فکر کې ولاړ ما چې فرصت پیدا شي له تاسو سره ځم مصاحبه درکم. خدای دې وکړي چې جوړ به اوسئ، ښه به اوسئ. سلام ټول لیدونکو ته. بخیر و سلامت بشین. فرصت شم برات مهیا شد که مصاحبه بکنی. نمک مقبول چی است؟ په خیر اوسئ. مننه. نوم مې سباون سحر دی، د کابل ښار یو تن اوسیدونکی. سباون جان اینجا دکاندار هست یا مشتری سی آمدی میخوای خریداری بکنی؟ خیر نو دلته دکاندار نه یم، زه مشتری هم سره راغلی ما د خریداری لپاره د سودا لپاره یگان شی واخلو یگان خریداری وکړو. چی خریداری کردی رفیق زمانه؟ خنو دا چې نو زه بازار ته راغلم او سر مې له تاسو سره شو، له تاسو سره مخ شلم، تر اوسه خریداری مې نه ده کړې. نو پس له دې پلان لرو چې له خیره خریداری خب بسیار خوب. خو نه اومدی خیلی بیا کم ما توی طرف ساچیم که دوستای زرگک میان پیش میشن است دم کمره رایشان اعلام دا وای ته مزاحمتونه شي مونږ تاسو ته مزاحمتونه شي. نو خپل محصل ما او نور کوم خاص مصروفیت نه لرم. محصل هستی کدام رشته را میخونی؟ نو فعلا خو رشته چې ژورنالیزم رشته سره علاقه لرم ډیره زیاته او همدا مې د خوښې رشته ده. ها به رشته ژورنالیزم علاقه داری بسیار زیاد. خواندی درس هم؟ البته چون محصل هستیم در فعلا درس در رشته محصل هستیم. بله بسیار خوب ماشاءالله. خیلی ما خودت بیخی هم مسلک هستی؟ بیخی هم مسلک هستیم. خوش شدم. جای کار کردی یا؟ بله ها کار کردیم. خب بسیار خوب. اگر این مایی که برای خودت بتیم مثلا بگیم برو اینجا دوستا استادا هستن امراشون مصاحبه کن میتونی مصاحبه درست است، هیچ مشکلی نیست. برای چی شما اگه دوستا آمده باشه ما 100% آماده هستیم. جای فعلا مصروفیت داری وظیفه داری کار؟ نه خیر فعلا بیکار است. بیکار. اگه برات پیشنهاد کنیم بگیم بیا ما په دواړو سترګو زه آماده یم له تاسو سره چې هر وخت وی کار ته آماده یم او غواړو چې کار وکړو، هیڅ مشکل نشته ده. بخیر سلامت باشی. بیا خیر باشه. باز یک بار امتحان میکنیم میبینیم امروز بتیم مایی که برو امروز دوستا صحبت بکنی که آیا میتونی صحبت کنی؟ حتما چرا نه. برده چشم. خیلی ممنون سباون جان که همکارای تکنیکی ما امروز صحبت میکنه. اگر علاقمند بودی بیا باز در کنار خودم بگیریم به خاطر است که خیلی مقبول خودت پشتو هست. بخیر باشید. تشکر. لطفتان است، مهربان هستین. چرا نه حتما ان شاء الله بخیر. ما امروز شما همکار هستیم. باشین بخیر. خیلی ممنون. کدام پیام حرف گفتنی داریم؟ بخیر باشین، خوش باشین. خوش شدم از معرفتتان و بسیار هیجانی بودم که امروز شما سر خوردم. خاطره جالب بود. همه دوستا را از خداوند متعال میخوایم که جور موفق و سربلند باشن با امید یک افغانستان بیشتر و بیشتر. بخیر باشین. خیلی ممنون. سلامت. خوش باشین. تشکر از شما. خب دوستای عزیز با ما هم طرفتر بریم، طرف بازار بیشتر بریم و با دکاندارایی که اینجا هستن صحبت بکنیم ببینیم در مورد کاروبارشان چطور از کاروبارشان. سلام چطور هستی؟ علیکم سلام لالا خوب هستی؟ بخیر هستی؟ تشکر سلامت باشی. نمک مقبول چی است رفیق؟ اسم محمد صابر. محمد صابر جان این دکان دیگه مربوط خودت میشه؟ بله این دکان مردوش مربوط خودم میشه. خب بسیار خوب. چقدر وقت است که این کاروبار میکنی خودت؟ والا همین 15 سال میشه لالا. 15 سال؟ خب چند سال است رفیق؟ خودم یک 20 ساله خوب باشم. خب از 5 سالگی دیگه خودت آمدی؟ والا از دورانی که هموچی میگن دوران ساتیریت بود آمدی در بین لوازم بازی خودت همینجا بزرگ شد. بله این میگه کلان شده میگه دمی سرک دو قدمی وسیله بازی ما بازی خود کلان کردیم دیگه. بر دوستای را بگو چطور از باز کاروبارت نسبت به سابقه نظر بگی 15 سال از اینجا هستی باز این 15 سال تمام همین کارو میکردی خودت؟ با دوستان عزیزم میم کسایی که میگه کار نیست چرا نیست هست اما بکنین شما اگه بکنین غرفه بگیرین یک کم مهنت کنین فهمیدی کار هست چرا نیست یک غرفه فهمیدی ما هیچ که نکنه یک 20,000 روپیه کار میکنه مردم میگه کار نیست چه قسم کار نیست کار هست بیایید کار کنین چیز زحمت بکشین پول پیدا کنین اینه میاد لالا. یعنی دوستا اولین نفر است که میده میشه که میگه کار هست همه گیره پرسان بکنی بگوی چطور از کاروبار میناله کار نیست. نه خوب است برای دوستا دلداری میتی خودت بس والا دلداری میده کار نیست خوب دلداری داری بیخی همین 100% همیت که نشدم بگوی شکر باید بکشه اینه میگه که میشم که میگه نه نمیشه با اون کار اشتباه میشه دیگه اینه نه اگر نشون باید بگیم شوا دیگه. چند نفر هستین دیگه خودت تنها کار میکنی در دو غرفه یا شریک هم داری امروز؟ شریک خوب یاد دارم سه امروز لالا چیز مرتضی هم هست دیگه میگه عباس هم هست دیگه میگه سه ما میگه کار بله سه نفر در یک دکان شریک دیگه باز میشه براتون چیزی یا نه؟ لالا جان اگه ما اینجا کمک کنیم یکی ما بریم از مال میاریم یکی ما اینجا فروخت میکنیم یکی ما مشتری دار میتیم اینه می زبان کار داره داماد کار داره اینه پول کار داره خود میمونه دیگه. بخیر و سلامت باشی رفیق.
میشه اگان خاطره جالب اگر داشته باشی از دکانداری بر دوستا قصه بکنی برام. والا لالا جان از وقتی که ما دمیجا آمدیم خاطره خودمی است که زحمت کشیدیم کار کردیم پیسه دیدیم دیگه هیچ خاطره نداره میگه فهمیدی والا لالا اگان مشتریا کتن جنجال نمیکنه که خاطره جالب بالا بیادر جان یگان تو میگه ندارم بگی بیادر ببر هیچ گپ بنده یگان تو فهمیدی مال میزنن هم رقم دروغ میگن گردن خدا بسته میکنن اما با خدا قصه نیست ما میگیم یکی شب خیر دیگهش میه توکل به خدا کردیم دیگه بسم الله بخیر باشی خیلی ممنون رفیق از خودت سلامت تشکر لالا خیر دوستای عزیز پیشتر سباون جان گفت که مایک از پیشت میگیرم مصاحبه میکنم همراه دوستا ببینیم چه رقم مصاحبه میکنن حالا من مایک برش میتیم که همراه رفیق ما مصاحبه بکنه ببینیم که چطور مصاحبه کرده میتونه نه سباون جان اینی مایک تشکر خیر ببینید خب بیادر عزیز خوش آمدید مانده نباشی و یوتیوب کانال ما اسمت تا بگوی بیادر بر ما سلام علیکم جرسی من سلطان علی هستم از ولایت بغلان هستم یک دفعه باز اسم مبارک تا بگو من سلطان علی جان خوش شدیم از نام مبارکت از کار بارت بگو چقدر وقت میشه از مدت کار بارت که کار بار میکنی قبل از چی مصروفیت داشتی قبل از در بغلان بودیم این دیقانی بوده که همین بعضی بیکار یعنی در کشت کار بودین خب دوجا خوشایند بود برات یا هیچ خوشایند است برات یک والا هر جای کاربار باشه همونجا خوشایند است آدم هر جای که کم پول پیدا شوه پیسه باشه همونجا از کار بارت بگو چقدر وقت میشه چند مدت میشه که دیجا کار بار میکنی یا از کار بارت راضی هستی نیستی بله از راضی هستم شکر الحمدلله راضی هستم از کاربار فعلا خوب است فضل خدا دیگه خب یعنی شکرگزار هستی که کار بارت راضی هستی از خداوند راضی هستی شکرگزار هستی درست بله از خداوند شکرگزار هستم در حالت چی سلام جان بیار دیگه فرصت دادم درست است بخیر باشید سلطان علی جان اینا کم پیشتر بیا پیش ما یک کمک پخش هم صحبت میکنی بر دوستا کم بلندتر صحبت کنی که صدات هم بشنون درست است خب میشنم بگم سرکارت بیشتر با دختر خانماست یا مردم بیشتر دیگه اردو چی هست میکس است دیگه جراب مردانه و زنانه مردانه و زنانه است بله کدام ایجاد برات راحت است کدام ایجاد جنجالی است والا خلق است فرق میکنه بعضی خوبتر است و بعضی جنجالی تر است و انسان مردان زیاد چنا میزنن جنجال میکنه دختر خانم‌ها والا زنا زیاد چنا میزنن مردا که زیاد بعضا وصیت میشن نه بعضا هم نیستیم دیگه خود دیگه مشکلات است دیگه پیسه که نباشه مجبور چنا میشیم شما که اکسالا بخوایم مجبور چنا میزنیم که مثلا یه طرف پایین کو بالاتر کنیم تا جنجال است دیگه پیسه زیاد چنا زدن در بازار به نظر خودت کار خوب است چنا بزنن خوب است یا نه مثلا زیاد چنا والا چنا گیته پیسه حلال میشه بدون چنا باز یگان دکاندارا هم هستن خدای یار جانشون با سیاسرک پیشان میره نه دختر خانما نموجن اگر در قیمت داشته باشه سر از با 30 روپیه وای میکنه میباش که خودش 15 روپیه بتل بین میره خودت والا این جیراب گوشت کو جیراب قیمت شمال 20 روپیه است بعد بعضی میگم من 10 روپیه 15 روپیه مجبور هستیم 30 روپیه بگیم 20 روپیه 15 روپیه بخره نه خودت تکنیک از واره خیلی پیش نمیگیری و نه خودت توان میکنی بیخی خیلی نه دیگه پیشتر که کمی ولا چیک نگویم نمیگیره مثلا یک جنسی که 20 روپیه قیمت داشته باشه تو که 30 روپیه نگیم بازو میگه که مثلا 20 روپیه بدی اگر 20 روپیه بگیم 15 روپیه میده میگه دو دانه 30 روپیه میده باز دو سری وای طلب میکنه ما به خاطر یک غریبه کردن مردم یشیشنی که به خاطری که میگیره در توان داره وقت طبال امروز کسی جنگ هم کردید هیچ از سر سودا نه ان شاء الله طبال توکل به خدا جنگ نکنیم از چهره خب باشه جنگی بالم نمیشی نه ان شاء الله طبال جنگ نکنیم بخیر باشی سلطان علی جان خیلی ممنون از خودت وقت خوب خوش برات بخیر تشکر هستم خواهش میکنم خب دوستان عزیز هدف میدیایی بود برنامه امروز ما که از این مارکت براتون تقدیم کردیم امیدوارم است که مورد پسند شما قرار گرفته باشه و سباون جان هم خیلی مقبول صحبت کرد ابرای رفیق ما ان شاء الله در برنامه‌های آینده هم خود می داشته باشیم بیشتر صحبت بکنه ماشاءالله پشتو خیلی خوب حرف میزنه خب عزیزان در شما هم کانال یوتیوب هدف میدیا رو سابسکرایب بکنین در یوتیوب در فیسبوک تیک تاک و همچنین اینستاگرام میتونین که ما رو تعقیب کنید تا برنامه بعد خداوند یار و نگهدار